سلام. حتما شده که بخواید یه کامپیوتر دسکتاپ یا لپتاپ جدید بخرید و ندونید که از بین این همه گزینه‌ای که تو بازار چطوری باید انتخاب کنید. برای همین من تصمیم گرفتم یه سری ویدیو درست کنم و نکته‌هایی که باید موقع خرید کامپیوتر بهشون توجه کنید یا بدونید رو طبق معمول جار بزنم. این ویدیو قسمت اول از این مجموعه هستش و قراره بریم سر یک سری مسائل خیلی کلی بدون وارد شدن به جزئیات تا اول یک کمی در مورد اینکه اصلا از کجا باید شروع کنیم و چه اطلاعات پایه‌ای داشته باشیم یک دور با هم مرور کنیم. یه پلیلیست هم درست میکنم و تمام مجموعه ویدیو رو به قول بعضیا به خط میکنم اونجا که بعداً راحت‌تر پیداشون کنید. فقط قبل از که بحث شد شه اول ویدیو رو لایک کنید، اگه کانال سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش هم بنوازید که وقتی ویدیو جدید میذارم زودتون سریع بفهمید. حتما برام کامنت بذارید و خلاصه به هر چی دکمه اون پایینه به جز این یه حالی بدید. برو بریم تو ویدیو. همین اول داستان قبل از که شروع کنیم اینو بگم اگه یه چیزی میخواد که باهاش اخبار بخونید و یه میلی بفرستید و تهش یه نامه ای چیزی توی ورد بنویسید و پرفورمنس و باتری و باقی احشای سیستم براتون خیلی مهم نیست، میتونید هر چی که دوست دارید بخرید. لزوما هم نباید لپتاپ دسکتاپ باشه، میتونه تبلت یا هر بیلبیلکی که این کارا رو پسش برمیاد باشه. اولا تنها چیزی که باید بهش توجه کنید و بر مبنای اون سخت افزار خودتون انتخاب کنید کاربریتونه. یعنی باید شناخت درستی از کاربری که دارید داشته باشید و یه نیم نگاهی هم به بودجهتون داشته باشید. چطوری؟ خیلی ساده است. برای خودتون یه لیست از چیزایی که میخواید انجام بدید بنویسید، بعدش ببینید برای هر کدوم از اون چیزا چی لازم دارید. من چند تا مورد که جنرال تر هستن رو براتون مثال میزنم. با گیمر جماعت شروع میکنیم. تصویر خوب میخوان، فریم ریت بالا میخوان، اینپوت لگ پایین میخوان و اگر نظر روحی حالشون خوب باشه از منتظر موندن پشت صفحه لودینگ متنفرن. معمولا آنلاین بازی میکنن، صدا براشون مهمه و از همه اینا مهمتر میخوان دستگاهشون اندازه کافی پایدار باشه که زرت و زورت هنگ نکنه، حالشون رو وسط باس‌های سخت سولز بگیره. در این حال سیستمشون نباید صدا جار برقی قدیمی ما بزرگشون بده. حالا الان که میدونیم چی میخوان تازه باید بریم ببینیم چی میخوان. مورد داشتیم طرف گیمر حرفه‌ای بوده ولی توی انتخاب سخت افزار نوب سگ بوده. برای تصویر خوب و فریم ریت بالا یه درست درمون با هرتز بالا و دقت رنگ مناسب و بعضی وقتا کرو. باز برای فریم ریت بالا یه کارت گرافیک خوبم میخوان دیگه. لودینگ و تند و سریع میخوان، پس SSD درست حسابی هم که لازم دارن. هیچ رم خوب و زیادم میخوان که هم دیتای بیشتر روش بارگذاری بشه، هم دیتا رو سریعتر برسونه دست CPU و GPU جماعت. میخوان آنلاین بازی کنن، پس یه نتورک کارت پدر مادر دارم لازم دارن و البته یه روتل خوب. گفتیم صدا براشون مهمه. برای صدا منهای کارت صدای خوب، هدست یا اسپیکر خوبم میخوان دیگه. قرار شد سیستمشون پایدار باشه، زرت و زور تنگ نکنه. پس نه تنها پردازنده مناسب لازم دارن که از پس سخت افزار قوی بر بیاد، یه مادربرد خوبم میخوان که بتونه تک تک این ژیگولیایی که روش سوار شده رو با هم هماهنگ نگه داره و گند نزنه توی بازیشون. در این حال ورودی‌های دستگاه هم دست مادربرد، پس هر چی کیفیت مادربرد بهتر، چیپ کنترلرهاش بروزتر، اینپوت لگ کمتر. البته معلومه که کیبورد و ماوس و کنترلرشون اگه خوب نباشن نه تنها اینپوت لگ دارن بلکه دست دردم میگیرن. پس کیبورد و ماوس و کنترلر خوبم میخوان. همین که طرف توی عمرش 4 تا دستگاه برقی دیده باشه میدونه که تا اون وصله رو با آداپتور یا پریز نزنه روشن نمیشه، بهش هم زودی خاموش میشه چون باید شارژ بشه. پس چه دسکتاپ گیمینگ چه لپتاپ یه پاور مناسب با سخت افزاری که روشن لازم داره. همونایی که توی عمرشون 4 تا دستگاه برقی دیدن میدونن که وسایل برقی گرما تولید میکنن و اگر بیشتر از 6 کلاس سواد داشته باشه مثل بعضیا میدونن که هر چی گرما در رسانه‌ها بیشتر شه مقاومتش میره بالاتر. این یعنی هر چی دستگاه گرمتر شه کارایی و پرفورمنسش میاد پایین‌تر و کنتر میشه تا جایی که ممکنه اصلا مداراش ذوب بشه بپکه به رد کارش، بماند که سخت افزار مدرن نزدیک دمای بحرانی که میشون خاموش میشون. پس سیستم خنک کننده درست حسابی هم میخوان. توی این مورد به خصوص لیکوید کولینگ بهتر از ایر کولینگه. دیگه همه میدونن که کولر حتی آبیش از پنکه بیشتر خنک میکنه. جیگولک بازی اضافی مثل RGB و در شیشه‌ای برای کیس و LCD روی CPU و اینا عامل مهمی نیستن، فقط برای قشنگی هن که هر کسی بسته به سلیقه و بودجهش بخواد روی سیستمش میبنده، نه خودم نمیبنده. این وسط یه سری گیمر داریم که استریم میکنن، اینها یه ترانسکودر ویدیوی خوبم میخوان که اگه کارت گرافیکشون رو درست انتخاب کرده باشن اونو خود به خود دارن.
دسته بعدی ویدیوگرافر و فوتوگرافر و ادیتور جماعت هستن، به خصوص گونه خیلی حرفه‌ایش. اینا خیلی درگیر رنگ و جزئیات هستن، هم کلی عکس و فوتج دارن، هم با صدا باید کشتی بگیرن، هم تبدیل فایل از یه فرمت به یه فرمت دیگه زیاد دارن، هم کلی وسیله و پریفرال دارن که باید به دستگاهشون نصب کنن و به مرور زمان با رشد و توسعه کارشون تعدادشون بیشترتر هم میشه. تازه برای تصویر درست و رنگ درست قطعاً مانیتور گیمینگ دیگه نمیخوان، چون دقت توی نمایش رنگ ها مهمترینه براشون. برای همین هرتز بالا و فریم ریت بالا و صفحه خمیده میتونه اینجا براشون سم باشه، چون پنل های IPS این داستانا رو ندارن. اینجا همون جاییه که خیلی صداشون در میاد که وای حیات من ذلت، چرا مانیتورهای اپل 5000 تا پولشه، پایش 1000 تا وای بود موهاشونو میکنه از این وضعی. باید بگم که عجیجم اون مانیتور بازی نیست. تو اگه بری قیمت مشابهشو که بنکیو یا آیزو یا سونی میزنه رو ببینی که سکته میکنی دادا. بعدش هم روزی 3 بار به جون اپل دعا میکنی و برای روح مرحوم جابز خرما خیرات میکنی. باور کن. از اونجایی که معمولا با کودک های لاسلس یا رزولوشن های بالا کار میکنن، پس در نتیجه با فایل های خیلی گنده سر و کار دارن. پس نه تنها کلی فضا برای ذخیره سازیشون نیاز دارن، بلکه باید سرعت مدیا ذخیره سازیشون بالا هم باشه که سر خوندن و نوشتن فایل ها سیستم به چخ نره. درسته که میتونن از پراکسی ها استفاده کنن، ولی بازم سرعت انتقال بالای دیتا براشون عین نون شب میمونه. منهای اینا رم خیلی بالا هم لازم دارن، هرچی بیشتر بهتر، ولی دیگه نباید گندشو در بیارن. انکودر و دیکودر یا شتاب دهنده سخت افزاری نقش خیلی مهمی توی کارشون داره و سی پی یو معمولا از پس داستان بر نمیاد یا سرعت کارشون رو به شدت کم میکنه. برای همین یه کارت گرافیک خوب که بهشون امکان رو بده لازم دارن، یا اگه بودجهشون میذاره یه کارت ترانسکودر حتما لازمشون میشه، وگرنه باید بشینن و با سرعت 1 فریم بر ثانیه خروجی بگیرن از کارشون. اگه جلوه‌های ویژو و فیلتر و افکت اضافه کرده باشن که داستان خیلی کنتر میشه. سیستم اینا هم گرمای زیادی تولید میکنه، ولی نه به اندازه گیمر جماعت. همین که سیستم خنک کننده دستگاهشون یه حداقلایی رو داشته باشه و از پس حرارت دستگاه خوب بر بیاد کافیه. برای صدا معمولا یه کارت صدای درست میخوان، آدیو اینترفیس یا میکسری چیزی که کارت صدای درست بهشون بدم خیلی به کارشون میاد و البته اسپیکرهای مانیتورینگ که صدای درست بشنون. این هدفون‌ها یا اسپیکرهایی که خودشون 100 تا بلا سر صدا میارن خیلی به کارشون نمیاد. از آهنگساز، تنظیم کننده، صدا بردار یا مهندس صدا جماعت بپرسید بهتون میگن چرا. میمونه پورتای فراوون برای پریفرال های فراوان که معمولاً USB هم هستن، یعنی یه USB کنترلر خوب و تند و تیز میخوان و احتمالاً کلی PCI اکسپرس برای کارت‌های مختلف که چنین چیزی معمولاً با مادربردهای ورک استیشن گیرشون میاد. اینا نهایتاً یه هارد نسی، دیسک استیشنی چیزی هم میخوان که با قیمت کم و ارزون بتونن فوتیج‌ها و کارهای قدیمیشون رو در صورت نیاز آرشیو کنن. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد پس اپل چی؟ قطعاً محصولات اپل برای این دسته افراد بهترین و حتی در خیلی موارد ارزونترین گزینه ممکنه، چون یه پی سی با مشخصات سخت افزاری که پس خواستای اینا بر بیاد قیمتش از این مک استودیو با چیپ M2 اولترا بیشتر هم میتونه بشه. اگه بخوام مک پرو جدید رو مثال بزنم، معادل 7 تا کارت افتر برنر 2300 یوروی قدرت پردازش داره. حالا بماند که شبیه چنین چیزی برای پی سی اصلا نداریم و محدودیم به کارت های کوادرو انویدیا یا رادئون پرو AMD و مشابهشون که شتاب دهنده دارن و قیمت یه دونشون از یه مک پرو هم گرونتر میتونه بشه. حالا ما با خیلی حرفه‌ای ها کار نداریم، ولی برای یه ورکفلو نرم و راحت موقع ادیت ویدیو یا کار با افتر افکت و داوینچی یه مکبوک پرو خیلی وقتا تمام چیزیه که لازم دارن. منهای چیپ های پرو و مکس که خیلی از چیزایی که لازم دارن رو بهشون میده، یک مانیتور XTR سوپر رتینا با دقت رنگ خیلی بالا هم میده که کل مکبوک و مانیتور و شارژر و داک استیشن و باقی بند و بساطش روی هم از یه مانیتور خالی با همین کیفیت و دقت رنگ ارزون تره. قطعاً مک پرو یا مک استودیو میتونن از گزینه‌های خیلی خوب باشن، ولی یادتون نره که مانیتورش چه اپل، چه LG، چه بنکیو، چه آیزو، چه سونی یا هر برند دیگه از خود دستگاه میتونه خیلی گرونتر بشه. بریم سراغ گرافیست و طراح جماعت.
خیلی از چیزایی که در مورد گیمرها گفتم عمومیت دارن، پس بیشتر چیزایی که به درد گیمرها میخورن به درد بقیه کسایی که تو این لیستن هم میخورن و فقط توی بعضی موارد داستان یکم فرق میکنه. اصلا برای همین با گیمر جماعت شروع کردم. حالا طراح و گرافیست و انیماتور جماعت اصلا چی میخواد؟ این حیوانی ها خیلی چیز خاصی لازم ندارن. خیلی وقتا یه آیپد پرو با یه اپل پنسل کارشون رو راه میندازه، ولی بعضی‌هاشون که یه مقداری حجم کارشون سنگین‌تره یه سیستم با جی پی یو، سی پی یو و اینپوت لگ پایین میخوان، چون وقتی تبلت گرافیکیشون رو به سیستم وصل میکنن همه چی باید درست کار کنه. حالا اگه دو بعدی کار میکنن، به خصوص وکتوریال، سی پی یو بیشتر لازم دارن و اگه سه بعدی کار میکنن، حالا چه مدلینگ، چه انیمیتینگ، چه ریگینگ، جی پی یو مناسب هم میخوان. منتها کارت گرافیکی که این جماعت میخوان با اونی که گیمرها میخوان یکم فرق میکنه. درسته که توی نسل‌های جدید جی پی یو ها هم کامپیوتینگ مود دارن و هم گیمینگ مود و میشه برای هر دو کار ازشون استفاده کرد، ولی هرچی داستان تخصصی تر بشه کارت گرافیک هم به همون نسبت تخصصی تر میشه. مثلا اونایی که صبح تا شب سه بعدی کار میکنن، انیمیشن کار میکنن، مدل‌های هوش مصنوعی رو تربیت میکنن، ماشین لرنینگ کار میکنن و بلا بلا بلا، میدونن که مثلا کارتای کوادرو یا تسلا انویدیا یا سری پرو رادئون و باقی همردای اینا بهتر و بیشتر به دردشون میخوره تا یه کارت 4090. میدونید چیش جالبه؟ با کارت کوادرو و رادئون پرو و امثال اون که قیمتش میتونه تا چند $10,000 هم برسه نمیتونید درست بازی کنید. میدونید چرا؟ چون برای این کار درست نشدن. به همین راحتی. پس فکر نکنید لزوما هرچی گرونتر باشه پس بهترم هست. این دوستان لگ پایین میخوان، ولی این بار منهای کیبورد و ماوس، تبلت گرافیکی هم به کارشون اضافه میشه که واسه خودش یه دنیاییه. ولی اینجا مادربرد خیلی مهمه که چه چیپست هایی داره، به خصوص کنترلرهای یو اس بی و در برخی موارد انگشت شمار کنترلر تاندربولتش. اینا اگه کار سه بعدی سنگین نکنن، هر مدل مکی بگیرن یه جورایی کارشون راه میفته. در غیر این صورت من هنوز مکای اپل سیلیکون رو پیشنهاد نمیدم، چون توی سه بعدی یکم هنوز اذیت میکنن. من خودم تجربه جالبی روی مک استودیو با چیپ M1 مکس با مایا یا ادوبی سابستند و ماد باکس و نمیدونم چیزا نداشتم، متاسفانه، شرمندم. دسته بعدی جماعتی هستن که بعضیاشون و فقط بعضیاشون خدا رو هم بنده نیستن و هر چی بگی میگم من. بله درست فهمید، دیولوپر جماعت. فرق نمیکنه فرانت اند دیولوپر باشید یا بک اند، فول استک یا گیم دیولوپر یا هر چی، نیازها کمابیش شبیه همه. حالا یکی بسته به واقعیت کاریش یه جا بیشتر یه جا کمتر. اینا معمولا ساعت‌ها میشینن جلوی مانیتور با لایبرری هایی که خدا تا فایل توشه کار میکنن، به خصوص اگه فرانت کار باشن. یه npm اینستال اجرا بکنن 600 میلیون تا فایل میاد وسط پروژهشون. همزمانم نصف صفحات استک اوورفلو و گیت هاب و بقیه رو توی تب‌های کرومشون با هم باز دارن. از امولاتور اندروید یا ویرچوال ماشین هم زیاد استفاده میکنن و کلاس کلی کد میزنن. خیلی وقتا هم آویزون استارباکس و کافه و حتی ورک اسپیس ها هستن. البته نمیدونم تو ایران ورک اسپیس داریم یا نه، حتما داریم. چون اینا ساعت ها میشینن پای سیستم و ظلم میزنن اینجوری توی مانیتور، پس مانیتورشون نباید نورش خیلی زیاد باشه، یعنی نورش رو باید خیلی خوب و درست بشه تنظیم کرد. خلاصه باعث چش دردشون نشه. بهتره که هرتز خیلی بالا نداشته باشه یا بشه درست و دقیق کم و زیادش کرد که چشاشون خسته نشه. برای اینا دقت رنگ خیلی مهم نیست، همین که تار نباشه و خوشگل مشکل باشه کافیه. از اون طرف گفتیم که با خدا تا فایل کار میکنن، پس حتما SSD میخوان که بدون SSD تند و تیز اصلا اوضاع بدجوری فتیره. چون کلی تب توی کروم باز میکنن، شبیه سازی هم معمولا انجام میدن، پس رم لازم دارن، زیادم لازم دارن. یعنی دیگه کمتر از 16 گیگ که اصلا فوله براشون و کمتر از 32 گیگ در یه سری شرایط خاص میتونه کندشون کنه. به خاطر شبیه سازی هاشون یه پردازنده نسبتا خوبم میخوان، حتما نباید هیچ هیولا باشه، مگر اینکه خیلی درگیر ویرچوال ماشین و سیمولیشن داستانا بشن که معمولا هم نمیشن. همون اندروید امولاتور اکثرا بیشترین حدشه. نهایتا بسته به زبانی که باش کار میکنن سی پی یو میتونه بالا پایین بشه. اگر به شکل جدی توی کار AI باشن و خیلی سنگین درگیر آموزش دادن مدل‌های هوش مصنوعی باشن، کارت گرافیک خوبم لازم دارن، البته به شرط که مدل هوش مصنوعیشون رو بخوان لوکال آموزش بدن و روش کار بکنن که معمولا هم این کارو نمی‌کنن.
کارت گرافیکو اگه با آنریل انجین یا کرای انجین کار میکنن هم لازم دارن که بدون کارت گرافیک خوب عملا نمیشه باشون کار کرد. یونیتی باز اوضاعش بهتره، ولی توی همون یونیتی هم اگه روی بازی سه بعدی با گرافیک بالا کار میکنن خیلی کارت گرافیک خوب لازمشون میشه. باقی انجینای در دسترس مثل گودا، جی دیولپ یا گیم استودیو لازم نیست خیلی نگرانشون باشید. چون کد زیاد میزنن پس کیبورد خیلی مهمه. اون بیرون کلی کیبورد ارگودینامیک هست، ولی از بهترین هاشون کیبوردهای اپل، مخصوصا مکبوک. گفتم بیشتر وقتا آویزون استارباکس و کافه و ورک اسپیسن، پس بهتره یه چیز قابل حمل داشته باشن که باتری هم خوب نگه داره، سبک باشه و از اونجایی که کیبورد مک براشون مناسب تره، پس بهتره که مکبوک بخرن با رم خیلی بالا. خیلی وقتا مکبوک ایر تمام چیزیه که میخوان، حتی دات نت کارا هم میتونن ازش استفاده کنن، ولی ممکنه کسی نیازهای خاص داشته باشه یا بخواد با فریم ورک ها و لایبرری خاص کار کنه یا سنگین درگیر دات نت یا اصلا فقط برای ویندوز کد میزنه. اون موقع مکبوک شاید خیلی گزینه مناسبی نباشه، ولی در بیشتر موارد مکبوک به خاطر اینکه سیستم عاملش یونیکس لایکه و همه چیزایی که بالا گفتیم و یه جا داره، بهترین انتخابشون میتونه باشه. برنامه‌نویسای با تجربه تر میدونن چرا گفتم یونیکس لایک بودن مک مزیته. این وسطا یه دسته هستن که ترید میکنن، سهام میخرن میفروشن و صبح تا شب فشارشون میره بالا و برق از سرشون میپره، بعد یه دفعه در نوایی از بدنشون عروسی میشه، خلاصه عین فنر میمونن، هی میپرن بالا هی میان پایین، هی میرن بالا هی میان پایین. اینا تمام چیزی که لازم دارن کلی مانیتوره، اصلا هم کیفیتش مهم نیست، فقط اندازش مهمه. پس سیستمی میخوان که بتونه از پس دست کم 4 تا مانیتور بر بیاد، بیشتر هم شد چه بهتر. برای مانیتور زیاد داشتن بهترین گزینه کارت گرافیکایی است که خروجی مانیتور زیاد میدن یا داک استیشنایی که از پس این داستان برمیان. بعضیاشون هم از نرم افزارهای زمان تیرکم و وزوزک استفاده میکنن که روی ویندوز 7 و ویستا و دیده شده که ایکس پی فقط کار میکنن. اینا یکم هم رم لازم دارن که بتونن یه ویچوال ماشین نه چندان خفن در حد اندازه ویچوال باکس رو ران کنن که بتونن اجرای اپلت های طراحی شده برای اینترنت اکسپلورر خدا بیامرز یا اپ‌های نوشته شده با جاوای مربوط به دوران پارین سنگی رو اجرا کنن. دسته آخری هم که میخوام توی این ویدیو درباره‌شون حرف بزنم، آهنگساز و تنظیم کننده و خلاصه درگیر صدا جماعته. اینا از بیخ خیلی سخت افزار عجیب غریبی لازم ندارن و بیشتر درگیر دیوایس های تخصصی هستن که مربوط به کارشون میشه، از اینترفیس های مختلف بگیر تا میکسر و میدی کنترلر و آمپلیفایر و بقیه داستان که معمولا خودشون استاد این دیوایس ها هستن. تنها چیزی که لازم دارن یه رک و یه سیستمی که این همه دیوایس رو میشه بهش وصل کرد. دیده شده که با هاب یو اس بی هم کارشون راه افتاده، یعنی در این حد. خب رسیدیم به ته قسمت اول از این مجموعه ویدیو که یه اطلاعات خیلی کلی رو باهاتون توش در میون گذاشتم و این آخر ویدیو اینو بگم که حتما لازم نیست برای کاری که میخواید بکنید یک چیزایی که گفتم رو تهیه کنید. ببینید فوکوس کارتون روی کدوم بخش بیشتره و بسته به بودجهتون روی سخت افزار مناسبش سرمایه گذاری کنید. مثلا اگه بیشتر میخواید کالر گرید کنید تا خروجی و ادیت، پس باید طبیعتا بیشتر روی مانیتور مناسب سرمایه گذاری کنید. اگرم کارتون توی این دسته‌بندیایی که بالاتر گفتم نیست، یعنی که به احتمال زیاد یه سیستم خیلی معمولی از اینایی که همه جا هست کارتون رو راه میندازه یا دیگه بیش از حد تخصصی و اصلا اینجا جای گفتنش نیست. لایک، سابسکرایب، زنگوله، کامنت و خلاصه هر چی دلمون پایین هست غیر این یادتون نرو. تا ویدیو بعدی، پیس.